الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اما بعد، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احیاء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون. اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون. صدق الله العظیم. رهبران محترم جهادی، شخصیت‌های بزرگوار، رئیس محترم پارلمان، قاضی القضات محترم، اعضای محترم کابینه، نماینده‌های مجلس، خواهران و برادران عزیز، مجاهدین بزرگوار، میهمانان خارجی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ز هر چمن که گذشتم، به هر گلی که رسیدم، به آب دیده نوشتم که یار جای تو خالی است. امروز ما با تجلیل از قهرمان ملی شهید احمد شاه مسعود، یاد صدها هزار نفر، صدها هزار یار را که جایشان خالی است تجلیل میکنیم. شما تصویر 25 نفر در اینجا میبینید، اما در افغانستان نزدیک به 25 لک نفر شهید شده. برادر کسی بوده، پدر کسی بوده، فرزند کسی بوده، شوهر کسی بوده، خواهر کسی بوده. پس تجلیل از این روز یک واجبه ملی است، یک مسئولیت تاریخی است. من تشکر میکنم از اینکه کمیسیون دولتی همه ساله زحمت میکشند و این تکلیف بر خود روا میدارند و این روز تجلیل میکنند. اما این شخصیت ها، این قهرمان ها به همه ملت تعلق دارند، مربوط مردم هستند. حرفشان مربوط مردم بوده، کارنامهشان مربوط مردم است، راه و روششان در زندگیشان در بین مردم بوده و آرمانشان به خاطر خدا، رضای خدا در رأس همه چیز و در راه خدمت به مردم بوده. از این لحاظ یک نکته را که اشاره شد، من متوجه از او بحث هستم. باید روی مسائل سیاسی بحث نشه. البته سیاست امروزه، اما کل زندگی از این مردم سیاست بوده، هدف بوده، یک راه و روش بوده و یک اندیشه بوده. اگر روی ازی بحث نکنیم دیگه جایی بر بحث باقی نمیمانه. دعا زیاد شده در حق اینا و به برکت ما هم دعا میکنیم که روح همه شهدای پاک مردم افغانستان خداوند شاد و جایشان در بهشت برین داشته باشه. اما اینا رفتن و یک رسم از خود به جا گذاشتن. پیشتر بزرگواران، استادان گرامی و سایر سخنرانان اشاره کرده. اگر از اینا تجلیل میکنیم و به جهاد توهین میشه، چی معنا داره تجلیل؟ اگر از اینا تجلیل میکنیم و کوشش میشه که کلمه مقاومت حذف شود، یک دوره بسیار پر افتخار در تاریخ مردم افغانستان حذف شد از تاریخ افغانستان. آیا شما بزرگوارا شاهد نبودین که کردلای تاریخ میخواستن این کلمه را از قانون اساسی افغانستان حذف کنن؟ اگر هی حرف سیاسی است سیاسی باشه، اگر ملی است ملی باشه، اگر مردمی است مردمی باشه. بودن کسایی که میخواستن کلمه مقاومت حذف کنن. در مقاومت چی شد؟ شما این کلمه و این دوره را حذف کنین. چرا عسکر اردوی ملی امروز شهید میشه؟ چی هست مسئله؟
پلیس ملی چرا جان میده؟ امنیت ملی، دنیا چرا اینجا آمده؟ از چی دفاع میکنه؟ پس هی گوشه سیاست از ذهن مردم، ما شما در ذهن مردم و در فکر مردم قطع نکنیم. یک گوشه دیگه هم اشاره میکنم، بعد میرم به یاد و خاطره عامر صاحب شهید. آیا امی سیاست نبود؟ امروز همه تقریبا شکایت متوجه جامعه بین المللی بود، بجاست اکثرش. آیا امی سیاست نبود در 9 سال گذشته در یک مرحلهش که دنیا را بر ضد مردم استفاده کردن و در یک مرحله دیگهش امروز مردم بر ضد دنیا استفاده میکنن؟ این سیاست نفی است. این سیاست خیانت با آرمان مردم و با آرمان شهداست. این را ما اجازه نمیتیم. این کشور مال همه مردم افغانستان است. وقتی میگن 25 لک نفر وقتی میگیم حدود 25 لک نفر خونش جاری شده، معنایش است که یک دریا را میسازه. اگر در یک وقت می بود، اگر در یک وقت زمان می بود، در یک زمان می بود، یه عبث نبود و یه عبث نیست. از سیاست همه قبس. میاییم به عامر صاحب شهید و ای که او کی بود و چی کرد و چی میکرد. ما یک شعری از آقای محب بارش است، با کم دست زدن یک گوشش فقط براتان میخوانم. من زخم خورده هم، تو زخم خورده ای، ما زخم خورده ایم اما نمرده ایم، یعنی که زنده ایم. زیرا به قول شاعر رندان روزگار، هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، ثبت است بر جریده عالم دوام ما. پس نو نمرده ای یعنی که زنده ای، پس ما نمرده ایم یعنی که زنده ایم. مغرور، استوار، سرافراز، سربلند، مسعود دردمند. عامر صاحب در زمان زندگیش یک تحفه به عالم بشریت بود، به عالم انسانیت بود، به مردم افغانستان بود و افتخار کردن به نامش، از کارنامه هایش، از اندیشهش، سالهای سال مردم ما را راهنمایی خواهد کرد به راه نیک. اما به این شرطی که عامر صاحب خوب شناخته شود. و من دیشبم در یک مجلس از مجاهدین بودم، گفتم که عامر صاحب به خاطر نقصان ما شما ملامت نکنید که ما هم راههای عامر صاحب بودیم، پیروای عامر صاحب خودم میگیم و هم سنگرایش بودیم. این نقصان ما را به حساب عامر صاحب شما نگیرید. او از این نقصان مبرا بود. مثل هر انسان عاصی است، گناهکار است. اما گفتم او چیزی را که در ما میبینین این شما منسوب به عامر صاحب نسازید. عامر صاحب یک شخصیت جامع بود، یک مسلمان پاک بود، یک مسلمان صاحب فکر و اندیشه بود، یک فرمانده دلیر بود، شجاع بود، یک فرد صادق بود. صداقت در زندگی، صداقت با مردم، صداقت با خدا، صداقت با دوست، صداقت با دشمن. در پهلوی از این صفتها طبعا مجاهد بود، اما کسی بود که آرامی مردمش میخواست، صلح در کشورش میخواست، جنگ برای جنگ نمیخواست، جنگ برای گرفتن قدرت نمیخواست. اما شرایط قسمی آمده بود، اوضاع افغانستان قسمی آمده بود که در مرحله پر افتخار تاریخ افغانستان عامر صاحب مسئولیت بسیار بزرگی را به عهده خود داشت، در کنار سایر مجاهدین، در کنار مردم افغانستان. اما وقتی 2 روز یک شخص در جنگ سپری میکنه، کمی روی طبیعتش و روی روشش تاثیر میکنه و یک اندازه خشونت ایجاد میکنه، یعنی سبب میشه که فرد یک اندازه خشن باشه در رفتار خود. اما چیزی را که ما شاهد بودیم که این دوره طولانی جنگ بالای رأفت عامر صاحب، مهربانیش، توجهش به مردم، دلنوازی که از مردم میکرد تأثیر منفی به جا نگذاشته بود. و همیشه یک شخصیت مهربان بود،
یک دوست خوب بود و یک خدمتگار بود. خود از هیچ کس بالاتر نمیدانست، از هیچ کس. وقتی در کنار در بین مردم قرار می گرفت، جز با سیمایش و با پکولش دیگه فرق شما بین او و بین مردم نمی دیدین. از پکولش یاد کردم. یک وقت کلاه خود کشیده بود و مانده بود. عامر صاحب گفت که امی میگن که پکول موی میبره، موی سر میبره، امی درست نیست. این سال هاست که از نوجوانی من پکول به سر دارم، در موی سرم تاثیر نکرده. من گفتم که او بعضی کلاه هاست که موی سر میبره و بعضی موی هاست که کلاه را میبره. چون واقعیت هم همی بود که هر 2 ماه 3 ماه بعد اینجا میشارید. مویای بسیار درشت داشت عامر صاحب و کلاه خود تبدیل میکرد. یک آدم ظریف بود، خوش‌طبع بود. یکی 2 روز قبل آقای امرالله صالحی در یک محفل میره یاد کرد که از محضرش کس خسته نمیشد ساعتها و هر کس به یک بهانه صحبت خودم میخواست همراهش طولانی تر بسازه و بعضا اینطور میشد که اما مطلب اصلیشان فراموش میشد و وقت دیگه باقی نمیماند. خب این گوشه های از جنبه های از زندگی عامر صاحب در بین مردم بود و هست. الله اکبر. الله. در پهلوی ازی همیشه میخواست بیاموزه چیزی را. پیشتر مقوله را یک یادداشت از عامر صاحب آقای احمد بلی مسعودی خواند، قرائت کرد. از هر کس میخواست چیزی یاد بگیره. کسی که به حضورش میرسید فقط یک مسئله مطلبی که در بین بود او نبود، میخواست بیاموزه در بین مردم چی میگذره، مردم چی فکر میکنن، مردم چی میگن، مردم چی میخواهند. به همین ترتیب بود که افکارش بسیار قرین به افکار مردم افغانستان بود. بین فکر از او و فکر مردم فاصله نبود. یک مصیبتی که امروز ما به او دچار هستیم که فکر سردمدارای ما از فکر مردم بسیار فاصله داره و همین سبب شده که مردم هم فاصله داشته باشند از نظام و این سبب یک رنج و یک مشکل بسیار بزرگ شده. در پهلوی ازی به خواندن شعر علاقه داشت. پیش از او باید بگوییم که کمتر وقت شده که عامر صاحب بعد از نماز صبح تلاوت قرآن شریف ترک کرده باشد. در تا وقتی که من به همراهش در پهلویش بودم، اینجا کسایی هستند که شب و روز در کنارش بودن و وقتی که مشغول تلاوت قرآن شریف می شد چنان غرق می بود که فکر می کردی که دیگر در این دنیا نیست. یک برق نبود و چراغه که بسته می کرد به پیشانی خود و کلام الله را در پیش روی خود می گرفت و محو می شد در کلام الله. وقتی که در سجده می رفت فکر می کردی که رفته دیگه نیست در این دنیا. این صفتایش بود. وقتی که سختترین شرایط بالایش می آمد، دشوارترین شرایط بالایش می آمد، فقط یک وضو می گرفت، 2 رکعت نماز می خواند، بعد تر و تازه می شد و فکر می کردی که از نو زنده شده و دوباره با کوه مشکلات پنجه نرم می کرد، دست و پنجه می داد و بالاخره یک راهی را در پیش روی مردم قرار می داد. خب صفتها و حرفهایی که درباره عامر صاحب است شما در مراحل مختلف از زبان دوستایشان، از زبان کسایی که با او بیشتر بودن زیادتر شنیدیم. من پیشتر یاد کردم که شعر هم خوش داشت. بجاست که از مرثیه زیبایی که استاد وحید قاسمی سرودن از اینا هم تشکر کنیم. شعرهای زیاد مرثیه های در وصف عامر صاحب سرودن. از جمله خوب به یاد دارم که استاد محترم استاد سیاف در بالای مرقدشان در اموجه و دفعتاً شعر را سرودن به یاد بود از عامر صاحب شهید
که تمام احساس ملت مجاهد افغانستان، ملت قهرمان افغانستان در امو چند بیت تمثیل کرده بوده. عامر صاحب خودش هم به شعر علاقه داشت، مثنوی میخواند، به حافظ علاقه داشت و پارچه شعرهایی است که او را خوش داشت. و یکی هم وقتی که مشکلات جبهه بالایش زیاد میشد، میگفت معنای همون شعر حافظه که میگه الله شکوه تاج سلطانی که بیم جان در آن درج است، کلاه دلکش است اما به ترک سر نمی ارزد. یک بیت دیگهش مصریش از یادم رفته، امی که میگه که شادی جهانگیری غم لشکر نمی ارزد. این غم لشکر کسی میفهمه که در بین لشکر بوده باشه. آب ازی، نان ازی، زخمی ازی، شهید ازی، مرمی ازی، جنازهش، فامیلش، یک چیز است که هیچ کس با عقل سلیم اگر ضرورت وجیبه در بین نباشه، اگر اندیشه در بین نباشه، خود در این جنجال نمیندازه. این از جمله امو شعرهایی بود که خوش داشت عامر صاحب. من در حالی که از حضور همه شما ابراز تشکر میکنم، دعا میکنم که انشاءالله به برکت ماه مبارک رمضان و ختمهای قرآن که صورت گرفته در این کشور، در سرزمین اسلامی ما نور اسلام همیشه فروزان باشه، صلح عادلانه برقرار باشه، مردم افغانستان از حق مساوی بهره‌مند باشند، در آزادی زندگی کنند، با افتخار بدون اتکا به نیروی خارجی امنیت در کشور خود برقرار بسازند و حق تعیین سرنوشت مربوط به مردم باشه. و این جمع‌آوری و اجتماع امروز هم باز با یک پارچه شعری که از حافظ بود و عامر صاحب را تکرار میکرد همیشه، با او به پایان میبرم صحبتهای خودم که میگفت، حافظ میگه درخت دوستی بنشان که کام دل به بار آرد، نهال دشمنی برکن که رنج بیشمار آرد، دم صحبت غنیمت دان. امی یک دم صحبت است، دم صحبت غنیمت دان که بعد از روزگار ما بس گردش کند گردون، بس لیل و نهار آرد. تشکر از همه شما. تشکر.